لرد مغرب آن سراپا مکر و فن، اهل دین را داد تعلیمی وطن. او به فکر مرکز و تو در نفاق، بگذر از شام و فلسطین و عراق. تو اگر داری تمیزی خوب و زشت، دل نبندی با کلوخ و سنگ و خشت. آن کف خاکی که نامیدی وطن، این که گویی مصر و ایران و یمن. با وطن اهل وطن را نسبتی است، زانکه از خاکش طلوع ملتی است. گرچه از مشرق برآید آفتاب، با تجلی های شوخ و بی حجاب. در تب و تاب است از سوزی درون، تا ز قید شرق و غرب آید برون. فطرتش از مشرق و مغرب بری است، گرچه او از روی نسبت خاوری است. چون چراغی لاله سوزم در خیابان شما، ای جوانان عجم جان من و جان شما. غوطه ها زد در ضمیرم زندگی اندیشه ام، تا به دست آورده ام افکار پنهان شما. مهر و مه دیدم نگاهم برتر از پروین گذشت، ریختم طرحی حرم در کافرستان شما. تا سنانش تیزتر گردد فرو پیچیدمش، شعله ای آشفته بود اندر بیابان شما. فکر رنگینم کند نذری تهیدستان شرق، پاره لعلی که دارم از بدخشان شما. می رسد مردی که زنجیری غلامان بشکند، می رسد مردی که زنجیری غلامان بشکند. دیده ام از روزن دیوار زندان شما. حلقه گردی من زنید ای پیکرانی آب و گل، آتشی در سینه دارم از نیاکان شما. امروز نه آغاز و نه انجام جهان است، ای بس غم و شادی که پس پرده نهان است. گر مرد رهی غم مخور از دوری و دیری، دانی که رسیدن هنر گام زمان است. آبی که برآسود زمینش بخورد زود، دریا شود آن رود که پیوسته روان است. از روی تو دل کندنم آموخت زمانه، اندیده از آن روز که خونابه فشان است. دردا و دریغا که در این بازی خونین، بازیچه ایام دل آدمیان است. ای کوه تو فریاد من امروز شنیدی، دردی است در این سینه که همزاد جهان است. از داد و وداد آن همه گفتند و نکردند، یارب چقدر فاصله دست و زبان است. خون می چکد از دیده در این کنج صبوری، این صبر که من می کنم افشردن جان است. ای اسیری رنگ پاک از رنگ شو، مؤمنی خود کافری افرنگ شو. رشته سود و زیان در دست توست، آبروی خاوران در دست توست. این کهن اقوام را شیرازه بند، رایت صدق و صفا را کن بلند. اهل حق را زندگی از قوت است، قوت هر ملت از جمعیت است. هم هنر هم دین ز خاک خاور است، رشک گردون خاک پای خاور است. ای امینی دولتی تهذیب و دین،
آن یدی بیضا برآر از آستین. خیز و از کار امم بگشا گره، نیشه ای افرنگ را از سر بنه. نقشی از جمعیتی خاور فکن، واسطان خود را ز دست اهرمن.